ولی خب درآمد اون 30 سال به قولن معلمی رو در میاری، ولی خب چیزای دیگه هم، ولی خب به نظرم دوتاش خوبه، چون کنار مرد نیستی و اینا، بالاخره اون امنیت هستش و درآمدش هم به نسبت خوبه، حالا هر کدومه. اکثر دخترها کلا خلق کرد، یعنی این اصلا از انرژی زنونه سرچشمه میگیره که از خلق کردن خوششون میاد. به نظرتون به خانوم هم بستگی داره که اون فضا به چه سمتی بره یا نه؟ آره. یا فقط آقا تاثیر داره؟ نه، هم خانم تاثیر داره هم آقا، که حالا جفتشون چجوری در کنار هم، حالا همکارانه فقط کار کنن یا بخوان جور دیگه. یعنی فقط آقا هم نیست، اصلا بگیم مشکل بله، به فقط خانم نه، به آقا هم، به خانم هم بستگی داره. به نظرتون توی جامعه کنونی ایران با توجه به فرهنگی که توی جامعه هست مردم دارن، بهترین شغل برای خانم‌ها از نظر خودتون چیه؟ ببینید، به نظر من بهترینه که یه خانم توی جامعه ایران بتونه خودشو مستقل بار بیاره و از توانایی خودش کسب درآمد کنه. حالا یکی تو زمینه آرایشی موفق تر میره، آرایشگاه میزنه، زمینه درسی هستش، حالا رشته‌های مختلف میتونه تدریس کنه. بخش‌های مختلف باید ببینه که چه توانایی داره، اونو پرورش بده و توی همون زمینه هم بره شغل مورد نظرش رو ایجاد کنه. خیلی بهتره تا اینکه بخواد برای کسی کار بکنه، تا اینکه یک رئیس بخواد داشته باشه یا جای مختلف رو بخواد امتحان کنه. باید شغلی رو برای خودش انتخاب کنه که هم در شأنش باشه، در شأن خانم بودنش باشه و همین که براش به قولی سیف باشه و امنیت ایجاد کنه. و وقتی آدم برای خودش کار کنه و برای خودش شغل ایجاد کنه، قطعا ایمن هم هست. خودتون گفتید که من چندین شغل امتحان کردم از وقتی که حالا میخواستم شغلای مختلف رو داشته باشم. چه شغلایی انتخاب کردید؟ همین بوده که برای خودتون بوده و کلن حالا نیاز به اون بالاسری نداشته که چیکار بکن چیکار نکن، حالا بیا برو؟ ببینید، خب من تحصیلاتشو دارم، من الان مقطع ارشدمو تموم کردم و برای شغل من منشی بودم، توی آموزشگاه کار کردم، نمیدونم قسمت پشتیبانی اداری کار کردم، جاهای مختلف. ولی الان به این نتیجه رسیدم بهترین کار برای من اینه که با توجه به رشته تحصیلیم که زبان انگلیسی بوده، برای خودم کار کنم، تدریس خصوصی بکنم، برای خودم کلاس بذارم، برای خودم شاگرد داشته باشم، تا اینکه بخوام برم آموزشگاهی کار کنم که در ازای 3 ماه کار کردم بخواد به من یه حقوق ناچیز بده و با تعداد زیادی شاگرد سر کله بزنم. خب قاعدتا برای خودم کار کردن هم به صرفه تره، هم وقتی ببینم درآمدم اوکی تره، بیشتر تشویق میشم، انگیزم بیشتر میشه که بخوام مستقل تر کار کنم. من اینو انتخاب میکنم. برای خودتون توی فرهنگ الان ایران و شهری که الان زندگی میکنیم چیه؟ خب ترجیحاً شغلی که حالا خیلی تو حاشیه نخواد بریم و اینا، و اینکه من واقعاً با شغلی که دارم الان راضیم، اوکی ام، از لحاظ اینکه کلاً محیطش همه خانم هستن و خب حالا دیگه تو حاشیه هم نیست به خاطر همین موضوع. چون مثلا محل کار قبلیم اینجوری نبود و حالا آقایون زیاد رفت آمد داشتن. معمولاً شغلی که امنیت داشته باشه، امنیت شغلی و کلاً رفتاری و اینجوری. یعنی مثلا میگم بیمه میکنیم بعد 3 ماه رفتید بعد نمیگن از کار باید برید بیرون جایگزین دارید، اینجوری منظورتون از امنیت شغلی اینه؟ آره دیگه، منظورتون از امنیت شغلی اینه، یعنی بیمهش سر جا باشه، حقوقش سر جا باشه و خیالتون راحت باشه تا 1 سال دیگه امنه جاتون. آره، و خب ترجیح خودم اینه که محیطی باشم که کلاً بیشتر خانم رفت آمد داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی تجربه بدی داری اینکه یه آقا همکار داشته باشی یا از دوست چیزی شنیدی خانواده قبول نمی‌کنن؟ کلاً میگم به خاطر محیط قبلی که توش بودم و حالا آقایون زیاد رفت آمد داشتن، موردای خیلی زیادی دیدم که پیش اومده معمولاً تو محل کار. به خاطر همین ترجیحم اینه که خانم باشن. اینجوری. به نظرتون از نظر شغلی به فرهنگی رسیدیم که اگر یه خانم با یه آقا همکار باشه یا خانومی باشه که مراجعه کننده آقا داشته باشه یا یه خانم بالا سریش یه آقا باشه، میتونن با هم تعامل کاری داشته باشن یا میره به حاشیه؟
با توجه به سنی که الان داری شاید شغلی نداشته باشی، ولی اگر در آینده بخوای شغلی انتخاب بکنی، به نظرت چه شغلی توی ایران، توی جامعه‌ای که الان زندگی میکنیم برای خانوما خوبه و دوست داری، به نظرت مناسبه؟ من خودم دامپزشکی رو انتخاب میکنم. دامپزشکی به نظرم یه شغلیه که مناسب هم برای خانوما هم برای کسایی که به حیوونا علاقه دارن. اوکیه. چون که عاشق حیوونا هستی کلا به دام دیگه برات مهم نیست که به خانوما شغلی بدن ندن، خودت شغلتو پیدا میکنی. مهم باشه جنسیت. میگن توی دامپزشکی مثلا توی گاوداری یکی بخواد بره کار بکنه، مهم نیست داخل شغل. خب نه، بعضیا ترجیح میدن مثلا یه کسی که گاوداری داشته باشه، یه دامپزشک نیاز داشته باشه یا یه مرغداری، میگی من ترجیح میدم یه دامپزشک آقا بیاد. خب این کارو برای شما خود سخت‌تر نمیکنه؟ خب اونی که البته میگه ترجیح میدم این کار کنه، نمیدونم از رو چه لحاظی داره اینو میگه، ولی خب به نظرم فرق نداره. یعنی هر دوتا اگه درست بتونن اون درسشون رو بخونن اوکیه، یعنی میتونن. یعنی میگه انقدر خودم رو بالا میکشم که دیگه واقعا به من نیاز داشته باشن. چون خیلی من دیدم دامپزشک موفقم داریم، خیلی میبینم که داریم تو این استا و اینا، ولی خب به نظرم مثلا جنسیت مهم نیست و اگه بستگی به شخصی داره که چقدر به اون رشته علاقه داشته باشه و بتونه خودش رو بکشه. کلینیک دامپزشکی دوست دارید بزنید؟ بعد مثلا یه سگی توی خیابون باشه، حتما بهش فکر کردی که میتونی کمک کنی و درمانش کنی، یا فقط به فکر این هستی که مثلا آقا کلینیک دامپزشکی درآمد خوبی داره توی ایران؟ من واقعا یکی از هدفام اینه که این گربه و سگای خیابونی رو بهشون کمک کنم و اگه میرن به نیاز دارن کمکی که تا جایی که میتونم بهشون کمک کنم، یعنی تا درمان کاملشون بهشون کمک کنم. راجع به اون قضیه که گفتین با توجه به فرهنگ آقایون خانواده، به نظر من اصلا واسه همین قضیه که خیلی مشکل دارن با کار کردن خانوما، هر کاری که از دستشون برمیاد اول انجام بدن که این تابوها شکسته بشه. ولی در نهایت به نظرم کلا توی ایران یکی مردم خیلی باید شما نیاز رو ببینید نیاز جامعه چیه که بعد اون چیزی که بیشتر نیاز جامعه است و شما بتونی رفع بکنی، خب درآمدت هم قطعا بیشتر میشه. و الان مردم ایران خدا رو شکر هم به ظاهرش خیلی اهمیت میدن، هم به غذا خیلی اهمیت میدن. یعنی شما توی شیراز فست فودی و سالن زیبایی تعدادش از همه چی بیشتره. خب این تعدادش بیشتره، شاید به نظر بیاد که رقابت هم بیشتره، اما نیاز جامعه هم همینقدر زیاده. پوست و مو و شکم. و به نظرم برای خانوما این خب اکثر دخترها کلا خلق کرد، یعنی این اصلا از انرژی زنونه سرچشمه میگیره که از خلق کردن خوششون میاد. حالا هر چیزی که به خلق کردن ربط داشته باشه، شما وقتی که با یه مواد اولیه‌ای که نه بو داره نه طعم خاصی داره بتونی یه غذا درست کنی به اون قشنگی و میتونی از یه چیزی که وجود نداره یه غذا خلق کنی، خب این اون انرژی زنونه رو کاملا ارضا میکنه، نیاز جامعه هم ارضا میکنه. پس به نظر من آشپزی یکی از چیزایی که میتونه واقعا خوب باشه، چه دیزاینش چه درست کردنش. من خیلی از خانومایی رو بوده که مشتریای خودم بودن، اما از خودم که پرسیدن بهشون مشاوره دادم، از غذای خونگی شروع کردن، بعدش اصلا رستوران زنجیره‌ای زدن تو 2 سال. یعنی انقدر سریع تونستن رشد کنن. و از اگر از طرف زیبایی هم باشه که باز میگم تعداد سالن زیبایی خیلی زیاده، اما انقدر نیازه به آرایشگر خبره که شما اگر که و یه شغل شادی هم هست، یه شغلیه که محیطش هم زنونه است، پس اون قضیه‌ای هم که گفتین اوکی میشه توش. و از یه بابتی هم خب یه زن بابت روحیه‌ای که داره خوشحال‌تره که توی محیط شادتر اصلا بیشتر دووم میاره توی اون محیطا. مثلا مشتری من اگر وکیله، از نظر روحی یه مقدار خسته تره نسبت به منی که آرایشگرم. از نظر تایمی هم من تایم بیشتری میذارم سر کار، من 15 ساعت و سرپا هستم در روز، اما از نظر روحی راضی ترم چون که شغلم شاده. اگه یه زن بخواد هم در نظر بگیره که با توجه به لطافتی که روحیش داره و با توجه به اینکه خلق کردن رو هم دوست داره، با توجه به حالا فیزیکش و از نظر روحی و درونی، به نظرم این دوتا هم نیاز جامعه رو رفع میکنه، هم از نظر روحی خودش راضی. معلمی و آرایشگری. حالا اینکه مربوط به
آقایون هیچ ارتباطی ندارن گفتید یا آره. کلا؟ هم واسه معلم به خاطر اینکه امنیت شغلی داره دیگه، محیط کلا زنونه است، خیلی کمتر پیش میاد و اینکه ماهانه میدونیم مثلا این حقوقه میاد و اینکه 3 ماه مثلا تابستونم شما بیکارین مثلا مدرسه نمیرین و حقوقه رو دریافت میکنی، از اون ورم بیمه داری، بازنشستگی داری، خیلی چیزای دیگه. آرایشگری هم خب مثلا شما میتونید 10 سال پشت سر هم مدام کار کنی ولی خب درآمد اون 30 سال به قولن معلمی رو در میاری، ولی خب چیزای دیگه هم، ولی خب به نظرم دوتاش خوبه چون کنار مرد نیستی و اینا، بالاخره اون امنیت هستش و درآمدش هم به نسبت خوبه حالا هر کدومش. اینو واقعا خودتون دوست دارید دوتا چیزی که گفتید یا به خاطر مثلا پدر و مادر و فامیل و اینا دوستان گفتن آرایشگری درآمدش خوبه یا معلمی خیالت راحت دیگه همیشه استخدام؟ نه من خودم هم سراغ آرایشگری رفتم، یعنی هم آرایشگری کار میکنم اوکیه، ولی خب این که مدام بخوای کار کنی واقعا نه، چون آسیب بدنیش خیلی زیاده، حالا توی هر شاخهش که بری با مدام باید سر پا وایسی و چیزای دیگه که کنارش هست. ولی خب اینو چون خودم تجربهش کردم و هنوزم مثلا کار میکنم، ولی خب پاره وقت، نه اینکه بخوام یک سر کل انرژیمو بذارم چون واقعا آدم آسیب میبینه. بعد به نظرتون این که گفتید با آقایون در ارتباطم نیستیم خیلی خوبه، یعنی توی جامعه الان ایران هنوز اون فرهنگ همکاریه بین آقا و خانم و اینا به نظرتون به اون بلوغه نرسیده؟ نه متاسفانه نه، هنوز نه. خب یعنی مثلا توی اداره حالا چه خصوصی عمومی یه خانم پر آقا باشه چه اتفاقی میفته مثلا کار بکن؟ بعد به نظرتون کلا توی فرهنگ کار کردن توی ایران جا افتاده که خانم کنار آقا کار بکنه، همکار آقا داشته باشه؟ برای همین آیا شما بیشتر ترجیح میدید که فردی کار کنید یعنی شخصی اینجوری؟ ببینید فرهنگش که تقریبا جا افتاده، یعنی برای مردم کار کردن خانم عادی شده الان، ولی این که مردمونم جنبه اینو داشته باشن که از خانوم فقط به عنوان به چشم یک همکار ببیننش و به عنوان یک همکار قبولش کنن، به طور قطع میتونم بگم که نه، واقعا هنوز این فرهنگ خیلی چیز نشده، خیلی پیشرفت نکرده. توی این زمینه هنوز مدیرامون ضعف دارن، مدیرای آقا، کارفرماهای آقا، چه میدونم صاحب کسب و کارهای آقا، خیلی کم پیش میاد که بدون چشم داشت باشه لطفی که حالا به همکار خانوم دارن یا استخدامی که میکنن از خانوما. به نظر من تا الان جامعه ما فقط قبول کرده که خانوما هم پا به پای آقایون کار کنن به عنوان، چون تورم اینو ایجاب میکنه دیگه، یه نفر نمیتونه درآمد یه خانواده رو تامین کنه، خانم هم مجبور کار کنه، ولی کارفرما نه، هنوز فرهنگ کافی رو ندارن به نظر. یعنی فکر میکنید مثلا اون فرهنگ قدیمه این سختی تورم اقتصادی باعث شده که کوتاه بیان حالا یا خانواده دختر یا همسر یک خانم؟ ببینید تورمه یه بخشیشه، یه بخش دیگه هم اینه که آدما دیگه الان آگاه شدن، میدونن که اصلا آگاهی جمعی بالا رفته، خانوما هم دلشون میخواد پیشرفت کنن، پا به پای آقایون درآمد داشته باشن، مستقل باشن، قوی باشن. خب این مستلزم کار کردنه و الکی که آدم پول گیرش نمیاد. یکی اینه، یکی هم همون تورمه هست. واقعا خیلی از خانواده‌ها که تشکیل میشن، مرد به تنهایی نمیتونه همه هزینه ها رو تقبل کنه و باید حداقل هر دو نفر با هم کار کنن، زن و مرد پا به پای همدیگه کار کنن تا به هدفاشون برسن. خیلی هم عالی. از شغل دبیری زبان گفتید، راضی کننده بوده از نظر شما از نظر مالی و درآمدی؟ ببینید بیشتر میشه گفت عشق و این که حالا توانایی که داری بخوای به بچه‌ها عرضه کنی، ولی اینو بخوای توی آموزشگاه اول انجام بدی به نظر من درآمد چندانی نداره، یه چیز بدیهیه واقعا، و اونم به صورت خصوصی هم کار کردنش مستلزم تلاش بسیار زیاده و آدمای زیادی تو رو بشناسن. اگه بخوای شروع کار کنی قطعاً درآمد آنچنانی نمیشه ازش داشت، ولی همین که آدم برای خودش کار میکنه و مستقله، خب انگیزه میده که ادامهش بدیم. خیلی عالی. ممنون از وقتی که گذاشتید، موفق باشید. متشکرم، ممنون از شما، سپاسگزارم. اگه بخوام از نظر جامعه خودمون بگم،
خب خیلی بهتر شده به نسبت سالهای قبل، قطعا خیلی بهتره، ولی احساس میکنم هنوز اون 100% چیزی که باید باشه نیست. یعنی شاید بگم نه، ولی خب قطعا جایی هم هستن که آقایون و حالا خانوما با هم کار میکنن و روابطشون خیلی اوکیه. یعنی میگید باز بالاخره بستگی به جا داره. بستگی به جاش داره و به نظرم هنوز اونقدر بستر اجتماعی ما پیشرفت نکرده که مثلا بخوان دیگه خیلی مثلا بگیم جامعه اروپا قطعا حتما الان اونجوری نشدیم. بعد می‌خواستید برید سر کار، خانواده‌ام به چالشی داشتید که بگن نه دختر که این سنی حالا تو ازدواج بکن و شوهر در چی اجازه داد؟ به نظرت چیه که این آمار شغل سر کار رفتن خانم‌ها زیاد شده؟ اصلا ربطی هم به سن نداره، یه دفعه 17 سالشه 16 سالشه دوست داره بره سر کار. خب یکی از دلایل شرایط اقتصادی جامعه الانمونه دیگه و از سمت خانواده هم قطعا سختگیری بوده. اوایل سختگیری میشد دیگه، به هر حال آره حساسیتاشون رو داشتن، ولی خب الان تو سالهای اخیر خیلی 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 راحت تر شده و اصلا من دارم میبینم توی سر از خانواده اصلا دختر میگن دیگه باید بره سر کار، یعنی دیگه مرد و زن باید حتما کنار هم کار کنن که تا بتونن یه زندگی رو بگذرونن. یعنی به نظرتون اجباری شده یا فرهنگ جوری شده که به هم کمک کنن و یه زندگی رو بسازن؟ بایدیه یا انتخابه؟ الان انتخابه، ولی خب باشه بهتره. چی دوست دارید؟ اصلا شغل رویایی که الان آنچنان رویایی هم نه، ولی اون تیکای مد نظرتون بخوره از نظر محیط کار و درآمدی چیه؟ حالا تو رابطه با رشته‌ای که الان دارم توی دانشگاه میخونم کامپیوتره و خیلی دوست دارم تو اون فضای حالا کدنویسی و برنامه‌نویسی پیشرفت کنم، چون هم کارش خیلی راحت و خوبه و حالا درآمدش هم خیلی خوبه، اوکیه. از این بابت دوست دارم خیلی تو کارم پیشرفت کنم توی نیمه دوره. دقت خوبی بود که اینکه میگید خانم‌ها خیلی اون رویی خلق کردن رو دارن، میتونن توی اون کار بکنن، یه نقاش خوب بشن یا آشپز. همین که از نظر فیزیکی مثلا همین فرزند آوری خودش یه نوع خلق کردن از همون میاد دیگه. برای همین دیگه کلا توی زمینه خلق کردن، مجسمه سازی، سفالگری، آشپزی گفتید، آرایشگری، اونم یه خلق موی زیبا رنگ میکنن و این چیزا، خب بالاخره همش مربوط به خلق کردنه. میگید توی اون چیزا بیشتر میتونن موفق بشن، درسته؟ اصلا شما حتی یه مرد وقتی که کارش رو یه طوری بذاره، مثلا شما نقاش ها رو که ببینی حتی آقایونشون روح لطیفتری دارن، چون انرژی زنونه و مردونه تو وجود هم مرد هست هم زن، ولی چون اون بخش تقویت میشه از نظر روحی خیلی لطیفتر از یه مرد جوشکاره مثلا. یا یه زنی که مکانیکه شغل بدی نیست برای یه زن، اما متناسب با کارش روحیش به میزان کسی که مثلا میگم مجسمه سازه لطافت نداره، چون بخش مردونه انرژی مردونه خودش رو داره تقویت میکنه، چون با جسم فلز در کاره، با چیزای خشن در کاره. اگر یه دختری بخواد همچنان انرژی زنونه خودش رو تقویت بکنه، خلق کنه یه چیزی رو، از طرفی تو جامعه هم خب ما اولش گفتم واقعا غذا و زیبایی خیلی داره تو بورس. شما حتی یه پزشک رو در نظر بگیری تو فیلد زیبایی خیلی درآمد بیشتری داره تا یه جراح قلب، متاسفانه. درست. پس این که گفتید اصلا مربوط به جامعه ایران هم نیست که بالاخره این رویه توی همه زنان کره زمین هست. این هم که گفتید باید سریع اون تابوی شکسته بشه که یه خانم میتونه کار بکنه. البته خانواده آشنا چیزی که گیر بدن به آقا پسرم گیر میدن که چه کاری بکنه چه کاری نکنه، ولی برای خانم‌های خود سخت‌تره. ولی میگید شما کاری نداشته باشید، سریع بشکنید اون تابو رو، اون سده رو که میخواید کاری انجام بدید. به هر حال این چرخه یه جا باید شکسته بشه. واقعا به نظرم خب اوکی، نه این واقعا مخالفم. انقدری که جنس زن ستم دیده توی کل تاریخ واقعا مرد ندیده و اصلا هم حتی این قضیه تابو شکنیه هم من از دید فمینیستی نمیگم چون خود فمینیستم از پشتش قضیه مرد سالاری وجود داره. چی شده؟ نه اوکی حواسم هست. شما حواست به دورون خود بشه. ولی به نظرم
نمیکشنت که برو سر کار. واقعش به گیر میدم و میفهمن به درآمد رس. من مادر خودم از اولش که رفتم سر کار با کار کردن من مخالف بود. من تو سن 16 سالگی رفتم سر کار، ولی الان راضی از این که دانشگاه نرفتم. من تبلیغ اینو نمی‌کنم که دانشگاه نرین، چرا میکنم، ولی به نظرم بعدا خودشون ازتون تشکر میکنن. من خانواده‌ام الان راضیه. خیلی عالی. امیدوارم همیشه هم از خودتون راضی باشید هم دیگران از شما راضی. خدا ازتون راضی بشه. به نظرم آرایشگری میتونه باشه که حالا چون درآمدش خیلی عالیه، ناخونکاری هم میتونه خوب باشه. تو حیطه آرایشگری کلا درآمدش خیلی خوبه برای خانم، میتونه براتون. اینو میگید که چون مراجعه کنندهشون بیشتر خانم هست یا آره. درآمدی؟ نه درآمدی من میگم. حالا به نظرم یه خانم میتونه در کنار یه آقام خیلی قشنگ کار کنه. من به نظرتون فرهنگ این که یه خانم در کنارش آقا باشه کار بکنن جا افتاده؟ آره 100%. من خودم با آقا کار میکنم و هیچ مشکلی هم با ایشون ندارم و میتونیم در کنار هم واقعا خوب هستیم. مشکلی ندارم که خانم نیست کنارم. به نظرم جا افتاده دیگه این چیزا. الان جایی که کار میکنید راضی هستید یا چند جا کار کردید؟ اصلا دوستا، رفیقا، خانواده اصلا کلا نظرتون من خب کلا نظرم مثبت. خیلی جا کار کردم و به نظرم همه جا چون هم با آقا کار کردم هم خانوم، خب به نظرم اوکی دیگه. آره. یه سوال دیگه دارم. به نظرتون به خانوم هم بستگی داره که اون فضا به چه سمتی بره یا نه؟ آره. یا فقط آقا تاثیر داره؟ نه، هم خانم تاثیر داره هم آقا، که حالا جفتشون چجوری در کنار هم، حالا همکارانه فقط کار کنن یا بخوان جور دیگه. یعنی فقط آقا هم نیست مثلا بگیم مشکل؟ بله نه به آقا هم به خانم هم بستگی داره. به نظرتون باید چجوری کار بکنن؟ تعامل کاری چجوری به باید نظر داشت؟ من این که حد باید و مرزی داره؟ 100%. بله دیگه چون همکارت هستن، شما باید یه جوری رفتار کنی که از حد و مرزش خارج نشه، خط قرمزا رو رد نکنه. شما فقط میتونید همکار باشید تو محیط کار. حالا اگر بیرون از کار بخواید یه جور دیگه رفتار کنید مشکلی نداره، ولی تو محیط کار حتما باید همکار باشید. این درست که میگن خانوما خودشون انقدر میتونن کنترل کنن با اکت صورت حرف زدنشون که آقا توی محل کار چطوری باشون کار بله. بکنه، حالا چه همکار باشه بله. چه بالا سریشون باشه. بله درست. به نظرتون درسته؟ بله. یا مثلا آقا انقدر این همکار آقا خودش خورده شیشه داشته باشه، خانم هم هر چی باشه بالاخره. آره اینم میشه آقا به هر حال به قول شما اگر خورده شیشه هم داشته باشه، ولی خانم اگر بخواد میتونه کنترل کنه این موضوع رو. پس شما به نظرتون اون فرهنگ همکاری جا افتاده؟ بله آره. در ابتدای کارتون خانواده هم مشکلی داشتن؟ قبل از کار کردن بله مشکل داشتن، ولی اینکه کارامو شروع کردم نه دیگه مشکلشون حل شد. دوست دارید بگید الان چه کاری الان؟ بله من نرس دندان پزشکی هستم. بعد راضی هستی؟ آره دوست دارم دیگه کارمو، علاقم به اینه. من شنیدم میگن خیلی از نظر درآمدی بعضیا میگن اگه بیشتر بود بهتر. درآمدیش آره چون واقعا کار خیلی سخت و سنگینی داریم. اگر درآمدش یکم بیشتر بود خب بهتر میشد، ولی همینم که هست. آره راضی با این شرایط اقتصادی. خیلی هم عالی. خواهش میکنم. خب خیلی وجه خوبی نداره و اینکه مشکل کنار زیاده. یعنی حالا چه مثلا حتی همون یه سری رشته هم که باشه خیلی سر و کار با مرد نداشته باشی، ولی خب بازم بینش پیش میاد که بالاخره یه سری به قولن چی میگن بهش، یه ذره حاشیه به وجود میاد بالاخره، چه بخواین چه نخواین، چه حتی مثلا متأهل باشین. همه اینا چون من خودم تجربهش کردم، من خودم متأهلم و یعنی توی هر چیزی باشه که وقتی آقایون بیان یعنی دیگه اصلا خیلی حاشیه توش زیاد میشه. همسرتون خیلی حساسن یا خودتون؟ من خودم کلا دوست دارم یه جایی که کار میکنم همه چی اوکی باشه. مثلا چه داره مثلا با مرد بخوای سلام علیک کنی یا ارتباط برقرار کنی، ولی همه چیز به اندازه. متاسفانه فعلا این چیز مثلا تو جامعه ما مثلا جا نیفتاده. به یکی میگی سلام، حالا پیش خودش 100 تا فکر دیگه ای میکنه. درست. آره. پس اینم اشتباه به نظرتون که توی محل کار میگن خانومه یه خورده بیاد مثلا چه میدونم خودش دلش بخواد مرد دوست داره به حاشیه بکشونه اون همکاریه؟ نه اصلا اینجوری یعنی هستش، یعنی بستگی به ذات طرف هم داره، ولی خب
بستگی داره واقعا، یعنی دوتاش هست. همین که مثلا بالاخره خود خانم به قولن یه چراغ سبزی نشون میده، یا یه موقع میبینی خیلی مرد خودشو خیلی زیادی میاره جلو، بالاخره همه این چیزا هست، بستگی داره. خیلی ممنون. خواهش متشکرم. می‌کنم، قربان شما. خیلی واقعا دکه کوچولوی زیبایی داری. ممنونم، مرسی، متشکرم، ممنونم. سپاسگزارم. شبتون بخیر.